بدون هیچ حرفی همین اول بهت بگم اومدم با لطیفترین و پنبه‌ای ترین کیک شیفون وانیلی دنیا. سلام، من پرکیک هستم. خیلی خوش اومدین با یک ویدیو دیگه با من. اگر عاشق کیک شیفون وانیلی هستین این ویدیو قطعا مناسب شماست. با این کیک پایه میتونین کیک‌های تولدتون رو فیلینگ گذاری کنین، هم کیک‌های کافی شایی و طعم‌های مختلف درست کنین، هم جار کیک درست کنین و هر چیزی که دوست دارید رو فیلینگ گذاری کنین. این کیک پایه کاملا مناسبشه. خیلی خوش بافته، سبک و نرم و لطیف و پنبه‌ایه. بریم که با هم دیگه این کیک جذاب و خوشمزه رو یاد بگیریم. توی این آموزش میخوام بهتون کیک شیفون وانیلی رو آموزش بدم. این کیک به شدت خوشباف، نرم و لطیف هستش. توی این آموزش ما نیاز داریم به شکر، آرد، تخم مرغ، روغن، بیکینگ پودر، آب ولرم و به همین صورت. فقط توی این دستور زرد و سفید تخم مرغ ما جدا میشه از هم دیگه و همین جدا شدن از زرد و سفیدش خیلی تاثیر میذاره تو لطیفتر شدن و همچنین خوشبافتر شدن کیکمون. برای جدا کردن زرد و سفید بهتره که تخم مرغاتون سرد باشه تا راحت تر بتونید زرده رو از سفید تفکیک کنیم. ولی حالا بعدش برای همه کیک ما نیاز داریم که زرده تخم مرغمون کاملا همدمای محیط باشه. ولی در کنارش به خاطر اینکه میخوایم سفید رو خوب فرم بدیم و میخوایم آب نندازه سفید رو کاملا سرد نگهداریش میکنیم. پس توی این حالت اول سرد هستش از هم دیگه جدا میکنیم. یه نیم ساعت 40 دقیقه میذاری تا زرده ها هم دمای محیط بشن و تو این فاصله یا سفیدتو فرم میدی یا سفیدت هم میذاری توی یخچال و بعد ما باقی کارش رو انجام میدیم. تخم مرغامون رو با هم دیگه ضربه میزنیم. بهتره که همه تخم مرغاتون توی یه ظرف نشکنیم. ممکنه حالا تخم مرغ خراب کنیم و زرد سفیدش با هم دیگه قاطی شه. توی یه ظرف اول سفید رو اینجا بشکنید، زرد رو تو ظرفتون بشکنید و بعد سفید رو خالی کنید تو ظرف اصلیتون. من الان میخوام توی این سفیدم باشه، توی این زردم. حالا این اولین تخم مرغه، توی همینجا میتونم این کار رو انجام بدم. باید حواستون باشه که هیچ قسمت از زرده قاطی سفیدتون اصلا نشه. خب بریم برای فرم دادن سفیده تخم مرغمون. یه سری اصول و قاعده واسه فرم دادن سفیده تخم مرغ هست که برای همه کیک‌ها که زرد سفیدشون از هم دیگه جدا میشه و ما باید سفیده رو جدا فرم بدیم، اینا باید دقت بشه بهش. سفیده تخم مرغ باید کاملا سرد باشه و ما دو مرحله از فرم دادن رو میبینیم. یه مرحله به اسمش هست سافت پیک و یه مرحله هم هست به نام استیف پیک. تو مرحله سافت پیک حالا میریم جلو میبینیم یه قله خمیده به وجود میاد، یعنی یه قله تیز نیست. حتی پری همزن رو در میارم، قله یه مقدار خوابیده است و شل هستش. ما اون مرحله رو نمیخوایم، ما میخوایم یه مقدار دیگه بیشتر از اون هم بزنیم تا مرحله استیف پیک برسیم، یعنی یه قله کاملا محکم و استوار که خراب نمیشه و سفت و محکمه. در اون حالت وقتی که قالب برمیگردونیم ظرفمون رو به هیچ عنوان سفیده نمیریزه. ولی خب یه حالت دیگه هم داریم که اگه از استیفی یه مقدار شما بیشتر هم بزنی کاملا سفیده تخم مرغ ما بریده میشه و خراب میشه و تو کیفیت کیکمون خیلی تاثیر میذاره. پس حواستون به میزان هم زدن سفیده تخم مرغتون باشه که یه مرحله اگه بیشتر هم بزنیم برعکس به جای اینکه حالا بخواد سفت‌تر و استیفیکش قوی تر بشه سفیده شما خراب میشه و بین میره. بعد از فرم دادن سفیده ظرفتون رو داخل یخچال نگهداری کنین و بعد حالا بقیه مراحل زدن زرد اینا رو انجام بدین تا سفیده شما آب نندازه. حالا میریم جلو تو حین کار بهتون مراحل رو بهتون میگم که استیفیک چیه، سافت پیک چیه. اول همزنم روشن میکنم، روی دور تون میذارم تا کاملا کف کنه. وقتی که این کف ها ایجاد شد من نصف شکرم رو به داخل سفیده اضافه میکنم. یه ذره که هم میزنه حالت فومی به خودش میده. میبینید شکرم رو باید به صورت بارانی اضافه کنم، یهویی کل شکر رو نمیریزم. میبینید باید دونه های شکر رو ببینید وقتی داره میریزید. تقریبا نصف شکر رو که ریختیم مدام شروع می‌کنیم به هم زدن.
زدم. بچه‌ها نگاه کنین، الان مرحله صافی که همچین حالته، می‌بینین قله هایی اصلا استواری نداره. کلا وقتی که میزنین داخل پری همزن شل هستش و میفته. حالا باز یه ذره بریم جلوتر باز می‌بینین. نگاه کنین بچه‌ها، این قله هر چی می‌بینید یه مقدار سفت‌تر میشه ولی بازم به عنوان قله های خمیده به حساب میاد و این حالت زیاد حالت اوکی نیستش. یه مقدار دیگه با هم بزنین تا این قله وقتی در میارین کاملا استوار باشه. توی هر مرحله که میرید جلو تست بدین، نگاه کنین قله چقدر استوار شد. میبینین؟ حالا بازم یه مقدار شل هستا ولی باز از حالت قبلی خیلی بهتر شد. یه ذره دیگه هم بزنیم کافیه. باز اگه تو حالت صاف پیکمون بذارید بمونه. یعنی الان همینم اوکی و فرم گرفته هستش. که مثلا در حد میگم 20 ثانیه دیگه بزنین بهتر میشه ولی حواستون باشه زیاد هم نزنید. یعنی اگه کمتر هم زدین مرحله صاف پیک که مقدار جلوتر موندش بهتر از اینه که بخواین زیادتر هم بزنین و فرمش رو از دست بده. میبینین قله‌هایی که به وجود اومده کاملا استوار مونده و اون حالت خمیده رو دیگه اصلا نداره. به این مرحله که برسه اوکیه، من هر چقدر سفیده رو برگردونم هیچ اتفاقی براش نمیفته. این سفیده کاملا فرم گرفته. الان من این سفیده رو داخل یخچال میذارم تا بقیه مراحل کارم رو انجام بدم. دیگه نیازی نیست که الان من پرای همزنم بشورم. اگه از سفیده داخل زرده بره هیچ اتفاقی نمیفته ولی برعکس اگه از زرده وارد سفیده شه سفیدتون راحت فرم نمیگیره. این داخل یخچال تا ما بقیه مراحل رو انجام بدم. خب بریم برای زدن زرد تخم مرغمون. زردام کاملا باید همدم محیط باشه. وانیل رو بهش اضافه میکنم. گفتم پرای همزن هم نیاز به شستن نداره. یه مقدار میزنم تا تخم مرغام از این حالت لختگی در بیاد و بعد شکر رو بهش اضافه میکنم. حالا شکر رو بهش اضافه میکنم. یه مقدار هم میزنم که قشنگ به خوردش بره و بعد هم میزنم. اینقدر این زرده باید هم بخوره تا کاملا از زردی در بیاد کرم رنگ بشه و سطحش هم حباب دار میشه. یه ذره هم حجمش از اینی که هست بیشتر بشه. بچه حتما مابین کار زرده رو 2 الی 3 مرتبه دورگیری کنید چون کلی قسمت های زرد پررنگی هست که هم نخورده. یه ذره دیگه که هم زدم آب ولرم داخل رسیپی رو هم وسطش اضافه میکنم تا با کمک اون آب زرد هم ذرات شکر هم کاملا حل بشه. این دورگیریه رو 2-3 مرتبه انجام بدید. حتما یه بار دیگه هم دورگیری میکنم. بچه‌ها زدن زرده زمان خاصی نداره. یه سری 5 دقیقه، واسه یه سری 7 دقیقه، حتی 10 دقیقه هم داریم. ولی شما هر چی بیشتر هم بزنین کیفیت کیکتون بهتر میشه. به خاطر که هم بوی تخم مرغتون خیلی تاثیر میذاره و همچنین هر چی بیشتر هم بخوره این کریمی رنگ تر میشه، حجمش بیشتر میشه، کشدارتر میشه و تمام شکرمون قشنگ حل میشه. یکم دیگه من هم میزنم، الان به چیزی که میخواستم رسیده. یکم دیگه هم میزنم و بعد ادامه مراحل رو انجام میدیم. نگاه کنیم بچه‌ها قشنگ کرمی رنگ شد، غلیظت گرفت، کشدار شد. این دقیقاً چیزیه که ما از قسمت زرده های تخم مرغمون میخوایم.
بسته به قدرت همزنتون میگم زمانش باید دست خودتون باشه. فقط شما به ظاهر دقت کنین که چیزی که ما میخوایم بشه. قشنگ دوگیری میکنیم. حالا بهش اینجا روغن اضافه میکنم. فقط دیگه از هم زدن روغن فقط در حد مخلوط شدن، اونم با دور کنده همزن است. کلا شاید 20 ثانیه هم نکشه. فقط تو موادم هم بخوره کافیه. دیگه همزن رو میذارم کنار. کمترین دور همزنم. همینقدر کافیه. همین که مخلوط شد باهاش کافیه. همزن رو میذارم کنار. بچه‌ها هیچ وقتم هیچ ضربه‌ای به کاسه همزنتون نزنید. هر ضربه‌ای دارید به حالا لیسکتون میخواین چیزی خالی کنید. هیچ وقت حالا چه سفیده که خیلی مهمتره و همچنین زرد. کلا ضربه‌ای به مواد دخان مرغیتون نزنید. علاوه حالا مثلا وقتایی که زرد و سفید دخان مرغ با هم هست و وقتی ما هم میزنیم میگیم اصلا ضربه نزنید، چون تمام پفی که ما میخوایم همین دخان مرغ بهمون میده. هر ذره بزنیم پفش کمتر میشه. حالا توی یه ظرف دیگه مواد خشکم که آرد و بیکینگ پودر هست و یه بار از علک رد میکنم. حالا توی 2 تا 3 مرحله مخلوط آردیمو توی زرده هام اضافه میکنم و هم میزنم. توی همین زرده اول همه آردتون رو مخلوط کنین و بعد سفیده ها رو میاریم و فولدش میکنیم. به خوبی هم میزنیم. حالا توی این مرحله بچه دیگه اون داستان حالا فولد کردن و اینا کمتر هم زدن زیاد چیزی نیست، چون ما پفمون رو بیشتر از سفیده داریم میگیریم. با این حال که کلا حواسمون باشه فولد کردن رو به درستی انجام بدیم توی هر مرحله، خب خیلی اولویت داره. ولی کلا خواستم بهتون بگم که اگه اینجا زیاد هم زدین نگرانیش کمتره، چون پف این کیک از سفیدش گرفته میشه. میبینیم به نحوه هم زدن خیلی خوب دقت کنیم بچه. فولد کردن همین جوریه، دست من دورانی قشنگ میچرخه. یه بار از دیوار جمع میکنم و مواد رو تا میزنم. میبینیم میره زیر میاد رو. این لیسک من داره با توسط دستم چرخیده میشه. به دست من دقت کنی که لیسک توشه چرخیده میشه. مواد میره زیر میاد رو. وسطم چند بار اینجوری باز کنید تا خیالتون راحت بشه تمامی قسمت های آرد هم خورده. اینجا دیگه یه ذره حجم موادمون سفت میشه، غلظتش اشکالی نداره، چون ما قراره الان سفیده بهش اضافه کنیم و کاملا غلظتش اوکی و مناسب میشه. خب من بچه رفتم سفیدم از داخل یخچال در آوردم کاملا سرد. حالا توی 3 مرحله سفیدم و توی زردم فولدش میکنم. من اول سفیده رو پخشش میکنم که به همه جا خورده بشه. دوباره همون حالتی که میرم زیر میام رو. قشنگ بر هم میزنم تا این سفید جذبش بشه. بعد پارت بعدی رو اضافه میکنم. میبینید چقدر سفیده خوب فرم گرفته و محکمه. قشنگ دیگه به آرومی فولد میکنم که پف سفیده هم گرفته نشه. هر جا ببینم سفیدم کامل هم میخوره دیگه میرم مرحله بعدی. زیاد باش ور نمیرم که سفیدم خیلی جذبش بشه و از بین بره. این شد کیفیت موادم. میبینی نه خیلی باید روبانی بریزه نه خیلی هم باید صفر باشه. این کیفیت مواد. حالا موادم من توی 2 تا قالب 18 سانت میریزم طبق همون توضیحاتی که دادم بهتون. کف قالبارم که کاغذ روغنی انداختم، دیگه چرب و اینا نکردم. مواد و چشمی نصفش توی این قالب. بچه‌ها یه نکته راستی بهتون بگم، اگه یه مقدار مواد من انگاری گلوله آرده مونده، گفتم
اون قسمتی که حالا زرده رو داریم با آردام مخلوط میکنیم. مثلا شما 2/3 آرد و علک کردیم مخلوط شد با زرده کافیه. مثلا اون یه مقدار انتهای آردتون رو بذارین همراه با سفیده اضافه کنین. دیگه اون کاری که انجام بدین باعث میشه زردتون دیگه خیلی موادی صفر نشه و تو حین زدن زردم داریم فولد میکنه اونم فولد میشه و هم میخوره. الان با یه سیخه چوبی روی مواد رو صاف میکنم. اینجوری هم حبابای هوا رو میگیرم هم سطح موادم رو صاف میکنم. خب الان بدون اینکه هیچ ضربه بخوام به موادم بزنم و قالبم بزنم میذارم شیفر از قبل گرم شده تا بپزه. خب بچه‌ها اینم از کیک شیفون وانیلیمون که به شدت خوشبافت و نرم و لطیفه. یعنی از پنبه‌ای بودن و نرم بودنش هر چقدر بهتون بگم واقعا کم گفتم. کیک های وانیلی معمولا اگه همین الان بو کنی میگی وای چقدر مثلا حالا با شبوی تخم مرغ خود اذیتت کنه، با اینکه تو کلی از اون دورگیری رو کامل انجام بدی و خیالت راحته. اینو بدونید که کیک وانیلی وقتی کامل سرد بر داخل یخچال در بیاد اون موقع کامل بوی تخم مرغش از بین میره. الان تا داغه این حس رو بهتون دست میگه شاید بو بده، ولی بعدش خیالتون راحت باشه که بوش کامل از بین میره. این کیک رو حتما درست کنیم و تو لیست کیک های وانیلی بزنید، چون کیک وانیلی معمولا خوب در نمیاد اگه حالا ترجمه‌شو داشته باشین. ولی این رسیپی این خیال به راحتی بهتون میدم که خیلی عالی در میاد. خیلی خوشحالم که تا آخر این ویدیو با ما همراه بودین. حتما صفحه ما رو سابسکرایب کنین و زنگوله پیج رو روشن کنین، چون جلسات بعدی فوق‌العاده جذاب هستن و میخوایم بریم تو مبحث فوق‌العاده جذاب خامه.